لا تجعل مع الله إلها آخر. وبالوالدين إحسانا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. ولا تقربوا الزنا. ولا تقربوا مال اليتيم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان عزیز. سوره کهف در روز جمعه خوندنش خیلی ثواب داره. بین دو جمعه بخشیده میشه و یک نوری برای انسان خواهد بود از این جمعه تا جمعه دیگه. و 10 آیه سوره اول یا آخر سوره کهف انسان رو از فتنه دجال حفظ میکنه. این سوره حتما مهمه که ما تشویق شدیم در جمعه بخونیم. امروز میخوایم فرمان الله پاک رو از این سوره در بیاریم. مهمترین فرمانش به نظر من در این سوره این است که شرک نورزید. اول سوره الله پاک از کتاب خودش تعریف میکنه، از کلام خودش میفرماید که الحمدلله الذی انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا. ستایش است برای پروردگاری که کتاب رو نازل کرد برای بنده خودش و کجی ناراستی درش قرار نداد. باز در آیه 4 اولین مهمترین موضوع رو میگه که مردم بدون دلیل حرف میزنن. همیشه همین حرفو میزنه، بدون دلیل حرف میزنه. نگاه کنید در آیه 4 و 5 میفرماد که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا. و کسانی را که گفتن خداوند فرزندی گرفته بیم بده، نه آنان به این یقین و دانشی دارن. ما لهم به من علم، اینا علم ندارن، حرف بی خود میزنه. میگه خدا فرزند داره، ولی فکر نکنید این فقط برای عیسوی هاست. کسی بگه که خدا برادر داره، خدا جانشین داره، خدا وکیل داره، خدا نمیدونم آخرت سپرده به دستی چی، خدا برادر داره، خدا زن داره، همه اینا تو این آیه میان. ولی چون که اهل کتاب اکثرا میگن خدا فرزند داره، آیه به اونا اشاره مستقیم کرده. ولی اگه یکی بگه خدا برادر داره تو این آیه نیست، هست دیگه. بدون علم حرف میزنن. هیچ جا نگفته که خدا من برادر دارم، شریک دارم، ولی دارم که کارا رو به دست او سپردم. باز میرسیم به داستان سوره کهف. مهمترین داستانم تو همین سوره کهفه. علت دعوای کهف با قومش چی بوده؟ اون اصحاب کهف، اونها غیر از خدا رو میپرسیدن بدون دلیل. مشکل بدون دلیل بودنه. غیر از خدا رو ازش حاجت میخواستن بدون دلیل، و این حاجت خواستن رو خدا پرستش اسمشو گذاشته. خوب دقت کنید، حاجت خواستن از حضرت حسین فقط حاجت خواستن نیست، پرستش حسین هم هست. چون برای اینکه حسین رو راضی کنی میری در دیوار قبرش میلیسی، مثل سوسمار را میری رو زمین، نذری میپزی برای راضی کردن حسین. اینا همه عبادته. همون کاری که ما برای رضا راضی کردن الله انجام میدیم، شما برای راضی کردن حسین انجام میدید. و در سوره کهف دعوای کهف با قوم خودش این نبوده که کافر بودن، این بوده که غیر از خدا حسن حسین میپرستیدن، حسن حسین خودشون. نگاه کنید آیه 14 و 15 داره داستان سوره کهف میگه. و ربطنا علی قلوبهم اذ قاموا فقالوا، در دلاشون با هم پیوند دادیم، اینا رو با هم رفیق کردیم، بلند شدند و گفتن. اولین حرفی زدن چی بود؟ ربنا رب السماوات والارض لن ندعو و من دونه الها. خدای ما فقط همونی است که آسمان ها و زمین خلق کرده، پروردگار اوناست. لن هرگز ندعو و من دونه الها، غیر از اون ما هیچ الهی رو نمیخونیم، حسن و حسین رو نمیخونیم. اگر همچی کاری بکنیم، چنین کاری بکنیم، لقد قلنا اذا شططا، بس حرفای پراکنده زدیم. از یه طرف میگم خدا یکیست، از یه طرف میگم خدا دوتاست. من دارم داستان سوره کهف میگم. دعواشون با رؤسای قومشون همین بوده. باز دوباره قوم خودشون رو میگن، میگه اینا این بدبخت بودن. ببینید هاولای قومنا، این قوم ما، اتخذوا من دونه آلهتا لولا یاتون علیهم بسلطان بین. اینا میگه غیر از خدا خدایان دیگری رو هم گرفتن، یعنی خدا رو قبول دارن، خدایان دیگری رو هم گرفتن. چرا دلیل نمیارن؟ دلیل آشکار. ببین اینو باید توضیح بدم. به سلطان بین،
دلیل آشکار بیار. شیعه چی کار میکنه؟ میگه آقا در کتب اهل سنت نوشته. اهل سنت روحش هم خبر نداره، میگه نه در کتب اهل سنت نوشته که خدا حسن و حسین رو برداشته، علی رو برداشته، برای خود جانشین تعیین کرده. از این حدیث از اون حدیث میبرن دروغ. راست راست که همش دروغ، تعویل تفسیر، حرف خودشونو در بیارن. سلطان بیان دارن. اگر حسن رو خدا بر جانشین خودش کرده در زمین، صفات خودش بهش داده، مرده رو زنده میکنه، غیب میدونه، باید تو قرآن ذکر میشد. سلطان دلیل آشکار بیان نه ندارن. اسم علی هست تو قرآن؟ نیست. امامت هست؟ نیست. آقای امامتی که اصول دین شیعه است و اولین اصل دین شیعه است نیست، معذرت میخوام، ولی این هست که چجوری خودتون رو بعد از اینکه دستشویی رفتین بشورین هست، بچه رو چجوری شیر بدین هست. خب بیان نیست دیگه. دعوای اینها با قوم این همین بود، دعوای اصحاب کهف. چی میگفتن؟ فمن ازلم ممن افترا علی الله کذبا. کی تو بدتر ظالمتر از اون کی است که به خداوند دروغ میبنده؟ و باز نگاه کنید اینجا میفرماد که اصحاب کهف میگن لن ندعوه، ولی در آیه بعد میگن و اذ اعتزلتموهم، وقتی که از هم از اونا کنارگیری کردید، فقط از اونا کنارگیری نکردید، و ما یعبدون الا الله، و غیر از خدا هر چیزی که میپرستیدن. اینا میگه تا حالا میگفتی اینا خود غیر از خدا رو میخواندن، لن ندعوه من دونه الهن. اینجا میگه غیر از خدا هر چیزی میپرستیدن، معنیش چیه؟ معنیش این است که خواندن پرستش است. الان قوم خود را اول میگفتن اصحاب کهف که اینها غیر از خدا رو میخونن، حالا متهم میکنن که غیر از خدا رو میپرستن، چون که فرقی نداره بین خواندن و پرستش. وقتی تو حاجت تو از یک موجود غیبی میخوای و به اون قدرت خدایی دادی، مجبور هستی که پرستشش کنی تا راضیش کنی. پرستش میتونه حتی رقص هم باشه، فقط نماز پرستش نیست، سجده پرستش نیست. نمیبینی آفریقایی برای بتای خود رقص هم میکنه؟ اینکه شما دور کعبه میگردی پرستش است، دور قبر میگردی پرستشه. متوجه هستی؟ شما وقتی سینه خیز میری، وقتی غمه به سرت میزنی، میخوای حسین رو راضی کنی که دلم برای سخت حسین. پس متوجه شدید؟ صحنه سوم، حالا اصحاب کهف اولیای الله هستن، دیگه شکی نیست. حسن و حسین نامشون در قرآن نیومده که از اولیای الله هستن. طبق حدیث هستن، طبق حدیث هستن، قبول داریم. علی هم هست، اونم هست، اینم هست، عمر هم هست، ابوبکر هم هست. منتها حالا این اصحاب کهف نمونهش خدا داره برای ما میگه. اینها آقا خوابیدن 309 سال یا 300 سال شمسی، 309 سال قمری، بلند شدن. خواب که از مرگ بدتر نیست، هست. از خواب که آدم هوشیارتره دیگه، خصوصا که اولیاء الله میگه آقا ما که بخوابیم قلب ما نخوابیده. آقا بعد از 300 سال بلند شده، بازم بدون علم صحبت میکنه. اولیای الله بدون علم صحبت میکنن. نگاه کنین. و کذلک بعثناهم لیتساءلوا بینهم قال قائل منهم کم لبستم قالوا لبثنا یوما او بعض یوم قالوا ربكم اعلم بما لبستم. بلند شدن از خواب خسته، میگه ما چند ساعت خوابیده بودیم، نمیگه چند سال، نمیگه چند قرن، میگه بابا میشه نصف روز خوابیده باشیم بدون علم. میگن یکی میگه خدا بهتر میدونه چقدر خوابیدیم، حالا خوابیدیم دیگه، یعنی خودشون هم فهمیدن این خوابشون چیز غیر عادی است. حالا بعدش چی میگه؟ بعدش میگه حالا این پول بردارید، پولی که از کار افتاده، پولی که هیچ کس خبر نداره، دیگه تموم شده، 300 سال پیش اون پول از بین رفته، عدد اقیانوس بوده. میگه برو شهر و دشمناش هم از بین رفتن، مثل که من بخوابم 300 سال بعد کی به ایران حکومت میکنه؟ نه پول امروز ایران است، نه خامنه ای هست. بلند شم بگم که آقا بریم شهر، ولی مواظب باشیم که خامنه ای ما رو نگیره. اصلا خامنه ای زنده نیست، پولش جریان نداره. خب اصحاب کهف هیچی نمیدونن، چون 300 سال خوابیده بودن. خب از این شما چی میفهمی آقا؟ خواب که ندونه، اولیای الله هم هستن، محبوب الله هم هستن، یک سوره هم به نامشونه. عرض به حضور شما که اینا رو خدا اینقدر دوست داشته که از دست کافران نجات داده، 300 سال هم خوابونده، ولی از فردای خود خبر ندارن، از دیروز خود خبر ندارن. آیا از این بالاتر شما دلیل میخوای؟ آیا واقعا از این بالاتر دلیل میخوای؟ آیا این دلیل کافی نیست که سر قبر حسین نری ازش حاجت نخوای؟ تو رو خدا این کافی نیست؟ عرضم به حضور شما که دنبالش نگاه کنید. بذارید دکال خلاصه تر کنم، چون مثل که وقت ما چقدر نمیدونم گذشته تا فرمان که بح. خب ببینید در آیه این شهید آیه 54 ببینید چی بگه.
خداوند میگه یعنی ما در این قرآن هر جور مثل زدیم، کسی که بخواد هدایت بشه کاملا میتونه هدایت بشه. ولقد صرفنا فی هذا القرآن، فی هذا القرآن للناس من کل مثل و کال الانسان و اکثر شیء جدلا. میگه هر دلیل در این قرآن آوردیم، ولیکن انسان خیلی جدال میکنه، بحث میکنه، حرف حق قبول نمیکنه. میخوام بگم که یعنی انسان باید دیگه سوره کهف دید قبول کنه. حالا بریم به یکم جلوتر، در آیه 65 خداوند یک ولی، نه که یک سوپر ولی خودشو میاره، حضرت موسی. حضرت موسی رو داستانش میگه، پیغمبر اولوالعزم است، پیغمبری که مقامش خیلی بالاست، 127 بار اسمش تو قرآن اومده. این میاد که میخوام سه کلیم نشون بدم، اجازه بدید که سریعا رد شه. اینشون میاد و فقط معنیش براتون میخونم. یک نفر میاد که به این علم یاد بده، یعنی این با این که پیغمبر خداست، یکی میاد بهش علم یاد میده، چیزی که از خدا یاد گرفته بوده. اون بهش میگه که ای موسی، موسی میگه اجازه میدی من باهات بیام از تو یاد بگیرم؟ اون ولی خدا بهش میگه که موسی تو نمیتونی، من چیزایی که میدونم، یه چیز علم از خدا دارم که آیندهش چیه، تو نمیدونی، تو صبر نمیتونی بکنی. موسی گفت ان شاءالله من صبر میکنم. باز رو یک بچه رو زد کشت، موسی صبر نکرد، اعتراض کرد، کشتی رو سوراخ کرد، موسی اعتراض کرد، نمیدونم دیوار یک دو تا یتیم درست کرد، موسی اعتراض کرد. حضرت موسی سه بار معذرت هم خواست که من فراموش کردم ببخش، من فراموش کردم ببخش. آخر گفت که دیگه نمیبخشم، سه دفعه تو اشتباه کردی، چون علم نداشتی نمیتونی صبر کنی. من چرا کشتی رو سوراخ کردم، من چرا نمیدونم اون بچه رو کشتم و چرا چرا. خب موسی باز علم نداشت، موسی زنده علم نداره جلوش چه خبره. موسی پیغمبر خداست، پیغمبر اولوالعزم است، پیغمبر بزرگی است، کلیم الله است، خدا باش حرف زده، هیچ پیغمبری دیگه خدا باش حرف نزده مستقیم، با پیغمبر ما توسط جبرئیل حرف زده. ولی با این وجود این خبر نداره از دنیا. این بعد از مرگش چطور یهودی ها میرن با از قبرش حاجت میخوان، و شیعه چرا میرن بعد از مرگ حسین ازش حاجت میخوان در حالی که زنده بوده؟ هر چی رو نمیدونسته، نمیدونسته که میره کربلا کشته میشه، فکر کرده میره پادشاه میشه دیگه. از این واضح تر دلیل چی براتون بیارم؟ و در آیه آخر، که دعای آخر آیه اینجور میفرماد که پیام داره، میگه افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء انا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. میگه آیا فکر کردن کسایی که بندگان من رو ولی میگیرند غیر از من، اینها ما چی فکر کردن؟ افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء، جهنم براشون آماده کردیم، آسانسور جهنمو که برن تو جهنم. میگه به شما خبر بدم که بدترین آدما کیا هستن؟ کسایی هستن که کار بد انجام میدن، فکر میکنن کارشون خوبه، میرن از حسین حاجت میخوان در حالی که فکر میکنن کارشون خوبه. حالا چرا اینا بدترین آدمن؟ اینجا میفرماد اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامه وزنا ذلک جزاؤهم جهنم بما کفروا واتخذوا آیاتی و رسلی هزوا. میگه اینا با آیات من کافر شدن. من یه چیز دیگه میگم، این شعر میخونه بر من، من برش آیه میگم، این شعر میخونه برای من، اینها میگه آیات من مسخره میکنن، من برای همین اینا رو در جهنم آسانسور درست کردم. آیه اینه میگه اینا تو جهنم فرو میرن، فرو میرن. و آیات آخر به ما پیام میده، میخواد خدا رو معرفی کنه. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا قل انما انا بشر مثلكم یوها الیه انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادت ربه احدا. میگه اگر تمام دریا مرکب بشه، بخواد صفات الله رو بنویسه، تمام اقیانوس های هفتگانه مرکب تموم میشه، اقیانوس ها تموم میشه، صفات الله نوشته نمیشه، ولو که هفت تا دریای دیگر هم برش بیارن، هفت تا اقیانوس دیگر هم بیارن، این خدای ماست. اما من میگه من بنده ای هستم مثل شما، اونجا خدا رو معرفی میکنه، میگه من بنده ای هستم مثل شما و به من وحی شده، نگاه کنید، و به من وحی شده که خدای شما یک خداست. انما الهکم اله واحد، خدای شما یک خداست. ولی هر و هر کس که میخواد خدا رو ملاقات کنه عمل صالح انجام بده. اینجا این آیه آخر ببینید، آخرین پیام این سوره است، ولا یشرک به عبادت ربه احدا، در عبادت با خدا کسی رو شریک نکنه. شما که میرید به
حسین سیرخیز شما با خدا شریک کردید، شما برای حضرت علی که سینه میزنید با خدا شریک کردید، همه اینا شریک کردن با خداست. خب در جواب ما شیعه چی میگن؟ شعر میخونه، شما نگاه کن کلیپ اولشو، دلیل از قرآن نمیاره. ببین یا اول فرض بگو ببین چه ها میکنه، کار صد دعا میکنه، در دار و دوا میکنه، خاک و هم طلا میکنه، گره ها تو بده دست اول فضل، گره وا میکنه تا باشه اول فضل، آخه کی فکر بلا میکنه، کی فکر قدر میکنه، کی فکر قضا میکنه، کی فکر مریضی و دارو و شفا میکنه، دل بای اول فضل عوض سهن و سرا میکنه، اول فضل چه ها میکنه، صد معجزه ها میکنه، زهران نگاه میکنه، کی عباس و صدا میکنه، حاجتش رو به حرمت عباس روا میکنه، هر کی به اول فضل زده رو رو به خدا میکنه، با هر کسی تا میکنه، مگه شاه و گدا میکنه، خوب و بد و در هم میخره، مگه سوا میکنه، صبح غلام عباسی، شب غلام و شاه میکنه، صبح غلام عباسی، شب غلام و شاه میکنه، عباس جه ها میکنه، عباس جه ها میکنه. بیا تمام سوره ای که من براتون خوندم یک لگد زیر پا کرد و شعر برات خوند. حالا میگم که سوره به نام شعرا هم در قرآن هست. باز دیوانگی اینا اوج میگیره. چرا که شیطان ولشون نمیکنه. شیطان به طور کلی میخواد که مهر بزنه که تو دلش که بره جهنم. برای همین شیطان اصلا کارش اینه، کار دیگه نداره که. دیگه دیوانگی اوج میگیره. ببینید کلیپ سومو. پس ازل قبل از ازل هی در خدا کرده است، بس ازل قبل از ازل حیدر خدا، الله الله علی علی الله، عالم بود فرمود درست میگه، میگه در مذهب عارفان آقا، نگفته در مذهب جاهلان گمراه، آفریده دارم حیدر حیدر، چشم خداوندی، شیر خداوندی، خون خداوندی، جان خداوندی، نور خداوندی، عین خداوندی، هنوزم که هنوزت مشخص نیست، بشر هستی علی یا خداوندی، هنوز هم برش مشخص نیست که علی بنده است یا خداوند است. تو اول که گفت خداوندی. خب اینا همه شعره. از قرآن اسم علی هست، اسم ابوالفضل هست، اسم عباس هست، نیست. همه ها صاحب. پیام سوره کف که دلیل ندارن. بابا اونا دلیل بیان میخواستن، ما دلیل غیر بیان میخواییم. دلیل هم دلیل معمولی هم بیاریم. اما اینا برای ما شعر میخونه. به سوره به نام شعرا در قرآن داریم که 227 آیه است. اگه درست بگم و یک پیام داره، پیام مهم، نگاه کنید. و شعرا یتبعهم الغاوون، شاعرا مؤمنین پیروی میکنن؟ نه، از شاعرا گمراهان پیروی میکنن، فریب خورده ها پیروی میکنن. شما فریب خورده هستید. من براتون دلیل از سوره کهف آوردم که قرآن پیغمبر گفته هر هفته بخونین، نه یکی نه دوتا دلیلای آوردم که کهف آقا خواب بودی چی نمیدونست، این میگه نمیدونه عباس چه ها میکنه، نمیدونه مرده رو شفا میکنه، شعر دیگه. شما رو به رقص میاره با شعر و موسیقی و جهنم رو براتون اسفالت میکنه. پدرای ما رو اینا به جهنم فرستادن، اونایی که هدایت نشدن. پدر بزرگای ما رو به جهنم فرستادن، اونایی که بیچاره فریب خوردن. شما دیگه احتیاط کنین، جهنم مگه میشه طاقت بیارید؟ آقا مگه میشه یک ساعت میتونید تو طاقت بیارید از آتش؟ دو دقیقه میتونید دوام بیارید؟ دو دقیقه قرار تا ابد بسوزی و این شرک رو خدا نمیبخشه. دلیلم نداری، فقط شعر میخونی و خدا گفته از شاعرها پیروی نکن، دیگه خود دانی. الله حافظ و نگهدار همه شما. لا تجعل مع الله الها آخر.
وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق ولا تقربوا الزنا ولا تقربوا مال اليتيم